دلمه سیب زمینی یا سیب زمینی تنوری. یک غذای خوب و ساده و راحت برای شام. حالا ببینیم چه چیزهایی لازم داریم. من از 9 عدد سیب زمینی نسبتاً بزرگ استفاده کردم. اونا رو نیم پس کردم. 2 تا پیاز بزرگ رو پوست کردم. یه هویج، 5 پرسیر، حدود 2 سانت زنجبیل، یه مقدار زردچوبه تازه، نمک، فلفل سیاه و پاپریکا. همینطور پنیر پیزایی که یه هفته قبل درست کردم. یه مقدار سبزی هم از گلدان چیدم و آماده رفتن توی غذامونه. سبزی هایی که خودم کاشتم. پیازها رو خرد کردم و با کمی روغن میذارم تفت بخوره. زنجبیل رو با یک کارد تیز کامل خوردشون میکنم. اگر آدرسی که این بالا براتون میذارم نگاه کنین میفهمین که من چرا زنجبیل رو رنده نمی کنم. سیر رو هم خرد کردم و حالا که یه مقداری پیازمون تفت خورده سیر و زنجبیل رو بهش اضافه میکنم. تا سیر و زنجبیل مونم با پیاز یه مقداری تفت بخوره. بعد زردچوبه تازه رو بهش اضافه میکنم. البته از پودر زردچوبه استفاده میکنم ولی من چون زردچوبه تازه در دسترس داشتم از اون استفاده کردم. پاپریکا، نمک و فلفل سیاه رو هم اضافه میکنم و پیاز سرخ شده رو کنار میذارم. حالا هویج رو با رنده ریز رنده میکنم. سبزی ها رو هم که تمیز شستم خوردشون میکنم. کاملا سبزی رو خوردش میکنم و روی هویج ها میریزم. حالا سیب زمینی ها رو که گفتم کامل نپختم. پخته است اما به خاطر اینی که نمیخواستم له بشه و شکلش به هم بخوره 100% نپختمشون. یه حدی آب پزشون کردم. بعد سر اونو با یه چاقو بر میدارم و داخلشو خالی میکنم. جوری سیب زمینی رو خالی کنین که دیواره اون حدود نیم سانت قطر داشته باشه و زمان پخت در فرن له نشه. حالا تمام سیب زمینی ها رو خالی کردم. اونا رو توی ظرفی که اندازش مناسب باشه میذارم. سیب زمینی ها رو میکوبم. سبزی و هویج رو به اون اضافه میکنم. یه مقدار به دلخواه
پنیر پیتزا اضافه کنین. نمک به میزان لازم، همینطور فلفل سیاه به میزان لازم و پیاز داغ و سیر و زنجبیلمون رو اضافه میکنم و خوب همه رو با هم مخلوط میکنم. از ریختن توی غذا ساز خودداری کنین که به صورت یه پوره یه دست در نیاد و تمام اجزای تشکیل دهنده دیده بشه که چی هست. حالا توی سیب زمینی ها رو پر میکنم به صورت فشرده. کاملا فشرده باشه. روی اونها رو پنیر پیتزای مقداری میریزم. میتونین از پنیر اسلایسی استفاده کنین یا پنیر رنده شده. در ضمن بهتر اینه که برای زیر سیب زمینی ها یا از گوجه فرنگی یا از پیاز برش خورده حلقه‌ای شده استفاده کنین که هم یه رطوبتی به غذامون میده و خیلی خوبه و هم این که از خودشون هم میشه استفاده کرد. چه پیاز باشه و چه گوجه فرنگی قابل استفاده است و میتونین با غذاتون میل کنین. کامل روی تمام سیب زمینی ها پنیر میریزم. بعد سر سیب زمینی ها رو کنارشون میذارم. و حالا یه مقدار روغن زیتون روی اونها میریزم. میتونین از روغن مایع خوراکپزی هم استفاده کنین. حتما نباید روغن زیتون باشه. و حالا اونا رو توی فری که از قبل گرم کردم با 200 درجه سانتیگراد برای مدت نیم ساعت میذارم تا بپزه. چون تمام مواد پخته است و آماده است. ببینین غذامون آماده شده. یه غذای خیلی خوب و خوشمزه، مخصوصاً برای اونایی که فست فود دوست دارن. خدا نگهدارتون.